از ترسناکترین اتفاقات ماورای این هفته تا بچه جنی که داخل شکم مادر خودش شروع به خوردن اون میکنه. سلام، من عرفان هستم و خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه. رفقا هرچی ما زحمتمون بیشتر میشه، شما رفقای عزیز حمایتاتون کمتر میشه. خود یوتیوب هم که دیگه کلی لایک و ویو ازمون میپرونه. از هر کسی که این ویدیو رو میبینه میخوام که این ویدیو رو حتما لایک بکنه، چون اگه واقعا روال کار اینجوری پیش بره ما مجبور میشیم که یوتیوب رو ترک بکنیم. اگه از این سبک ویدیوهای خفن خوشتون میاد حتما از من حمایت بکنید تا کارمون رو پرقدرت ادامه بدیم. خب رفقا ببینم توی این ویدیو چیکار میکنید. میخوام که همتون بتره کنیم. خب بریم سر وقت ویدیو. رفقا ویدیوهای امروزمون خیلی خفن هستن و مطمئنم که کلی از این ویدیوها خوشتون میاد. اولین ویدیو رو یه ویدیوی سنگین و واقعی براتون انتخاب کردم. داستانم از این قراره، نمیدونم که توی چه کشوری این اتفاق افتاده. یه شب که یه بارون سنگینی میگیره، یه طرفی میاد جلوی خودش و میخواد از این بارون سنگین که انگار داره تبدیل به سیل میشه فیلم بگیره. اما توی یه صحنه متوجه یه چیز خیلی خفن میشه. یکی از باحالترین چیزایی که خودم دیدم. چیزی نمیگم، خودتون بهش دقت بکنید. اینجا رو توجه کردین رفقا، یه چیز خیلی خفن که هرچی خودم بهش دقت کردم نه ادیت بود، نه افکت بود، نه هیچ چیز دیگه ای. یه جسم سیاه که از داخل آب خودشو میکشه بیرون و تقریبا میشه نصف بدنش اونجا دید. اولین باری که خودم این ویدیو رو دیدم واقعا موی تنم سیخ شد، چون خیلی واقعی بود. از یه جایی هم قبلا شنیده بودم که اجنه میرن داخل زمین. توی این ویدیو قراره بهتون نشون بدم که اجنه چطوری میرن داخل زمین. این یکی از نمونه هاشه. اگه شما جای این فردی بودین که فیلم برداری میکرد چیکار میکردین؟ حتما توی کامنت ها بهم بگید. کسایی که توی کانال قدیمی هستن میدونن که من خیلی تو جدا کردن ویدیوهای فیک از واقعی دیگه خبره شدم و الکی نمیام پوز بدم بگم چند روز دنبال ویدیو گشتم تا یه ویدیو واقعی براتون پیدا کردم. نه، من فقط 2 ساعت دنبال این ویدیوها گشتم. اما ببینید چه ویدیوهایی براتون انتخاب کردم. اینجا ما یه سری سگو میبینیم که دارن به داخل اون درخت‌ها پارس میکنن. انگار یه چیزی اونا رو ترسونده. چون خودم دیگه این ویدیو رو خیلی بررسی کردم، تمام نقطه ضعفاشو گرفتم. اولش به اون سایه سفید دقت بکنید که انگاری میزنی روی درخت‌ها و سگا میرن عقب. اول بار خودم فکر کردم که یه چیز ماورایی باشه، اما دوباره فکر کردم، گفتم نه بابا این ممکنه یه مار باشه. اما رفته که رفتم جلو و تصویر رو آهسته کردم فهمیدم که این مارم نیست. هر چیزی که هست به سرعت داره تغییر شکل میده. یه بار به شکل یه دست ظاهر شده و یه جورایی دستشو میکوبه روی اون درخت و اونو میرن عقب. شاید الان بازم خیلیاتون بگین که این یک ماره، اما یه مار هیچ وقت نمیتونه اینقدر از زمین بلند بشه و یه همچین ضربه‌ای رو بزنه. خب همتون ویدیو رو دیدین. توی این صحنه انگار یه حاله سفید که به شکل یه دستم در اومده یه ضربه روی درخت‌ها میزنه. خب اینم به کنار، شاید خیلیاتون بگین این یه ماره و یه شکل عجیب غریبی توی دوربین افتاده. حالا یکم تصویر رو میدیم جلو ببینیم این ماره یا نه. یکم تصویر شباهت به مار گرفته، اما چیزی که من میخوام جلوتره. رفقا حرکت این جسم رو میبینید؟ هرچی بهش دقت کردم یه مار نمیتونه اینجوری حرکت بکنه و در عین حال همش در حال تغییر شکله. بیشتر به یه دست شبیه که انگار دستشو میکوبه روی اون درخت. خب به یه قسمت دیگه از ویدیو میریم که باقی بدن این جسم توی این منطقه قرار گرفته. همونطور که میبینید این سگای نگهبان هستن و یه جورایی نترس هستن. به صحنه دقت بکنید، هیچ ماری نمیتونه به شکل یه حاله در بیاد و همونجا تغییر شکل بده. این جسم تغییر شکل میده. خیلی‌ها که این ویدیو رو دیدن میگن این شاید یه کریچر باشه که داخل جنگل گیر افتاده، اما خود من شخصا به کریچر و اینجور چیزا اعتقادی ندارم. همه اونا رو از اجنه میدونم. حالا یه صحنه دیگه از فیلم رو میبینیم که یکی از سگا به جلو میره. قشنگ به آناتومی بدنش دقت بکنید. چه حیوانی میتونه همچین آناتومی داشته باشه؟ حالا با دقت نگاه بکنید که چه تغییر شکلی میده. توی این صحنه هم قشنگ معلومه که هر چی که داخل تصویره یه مار یا یه کریچر نیست.
رفقا این ویدیوهایی که براتون انتخاب کردم واقعی ترین ویدیوهایی که به چشمم خورده. ویدیو بعدی هم مال یه جستجوگره که نمیدونم اصلا اهل کجاست، اما یه صحنه خیلی خیلی خفن و داخل قبرستون ثبت کرده. یه ذره از ویدیو رو ببینیم براتون توضیح میدم. میخوام ببینم خودتون متوجه میشین یا نه. Yo te ayudo. ¿No encuentras qué? ¿No encuentras tu moto? ¿Cómo que no encuentras tu moto? ¿Tiene una moto? ¿Tu tumba? Ahí estoy yo, loco. ¡Ah! ¡A la bestia! ¡Ah, su puta madre! ¡A la! No mames, no mames, no mames. Espérenme, amigos, espérenme. همونطور که میبینید این تیم جستجوگری در حال فیلمبرداری یه قبرستون هستن. توی یکی از صحنه‌ها ای کاش این ویدیو روش افکت نذاشته بودن. یه افکت شب روش گذاشتن که خیلی خیلی واضح نیست، اما واقعیه. اینجا که در حال فیلمبرداری خود طرفم کپ کرده، یه حاله بزرگ سفید، نمیدونم شایدم سیاه باشه، اما قشنگ از جلوی فیلمبردار میاد و همونجا میره داخل زمین. کسایی که توی ماورا قدیمی باشن میدونن که این ویدیو واقعا ساختگی نیست، چون هر افکتی بگه همچین چیزی تمیزی رو در نمیاره. اینم یه نمونه دیگه از اجنه که بهتون گفتم میرن داخل زمین. یه سوالی که برای خودم پیش میاد، مگه زمین چی داره که اینا میرن داخلش؟ اصلا چطوری اونجا جا میشن؟ خب اما ویدیو بعدی که به عنوان یه ویدیو واقعی وایرال شده، من نظر خودم و آخر ویدیو بهتون میگم، اما داستانم از این قراره که یه طرفی نمیدونم اصلا از کجا سر در آورده داخل یه جنگلیه. همینطور که در حال قدم زدنه متوجه یه چیزایی میشه و شروع به فرار کردن میکنه. ببینید چه اتفاقایی میفته. خب ویدیو رو با هم دیدیم رفقا. آیا به نظرتون این ویدیو یه ویدیو واقعیه یا فیک؟ به نظر خود من این یک ویدیوی فیک، اما این ویدیو نمیدونم چرا به عنوان یه ویدیو واقعی خیلی وایرال شده. شاید هم یه ویدیو واقعی باشه، اما به نظر خود من اصلا امکان نداره اجنه همچین شکلی در بیان کنار دسته. اجنه های واقعی ویدیوهای قبلی بودن، اونی که داخل قبرستون رفت داخل زمین به شکل یه ابر مانندی میاد، یه حاله که اصلا اکثر موقع ما متوجه نمیشیم، چون اگه ما میتونستیم به این واضحی اجنه رو ببینیم دیگه اسم اونها جن نبود. جن به معنی یه چیز پنهانه. خب ویدیو بعدی یه ویدیو ترسناک نیست، اما چون واقعی بود براتون گذاشتم. اینجا دو تا دوستن که داخل یه رستوران دارن غذا میخورن. توی یه صحنه یکیشون متوجه یه چیز غیر عادی میشه. یه چرخ دستی که پشت شیشه قرار داره خود به خود شروع به حرکت میکنه. یه بار ویدیو رو با هم ببینیم.
hace que sí está. Sí, se me hace que sí. Porque ya eran 2 de 12. Algo perdido. Pero no me levanté, nomás me fui, no me levanté. Y mi esposo me dijo, no tenía ni خب همونطور که ویدیو رو دیدین هیچ چیز ساختگی داخل این ویدیو نبوده. زیادم ترسناک نبود. کلا توی روز روشن اتفاقات ماورایی زیاد ترسناک نیستن. حتی اگه اجنه با شکل خودشونم بیان شاید ما اصلا نترسیم. اما این اتفاقات ماورایی اگه داخل شب بیفتن خیلی به مراتب ترسو بیشتر میکنه. اگه همین چرخ دستی توی شب اتفاق میافتاد شاید ما از اونجا فرار میکردیم. و اما آخرین ویدیو و یکی از پشم ریزون ترین چیزایی که توی عمرم دیدم. وقتی که شما به این عکس نگاه میکنید چه حسی میگیرید؟ چه چیزی یادتون میفته؟ خیلی از مردم وقتی که با این عکس روبرو میشن واقعا ترس به جونشون میفته. آیا حس شما هم اینجوریه؟ حتما برام بنویسید. اگه شما جزو اون افرادی هستین که با دیدن این عکس هیچ حسی بهتون دست نداده، حتما داستان پشت پرده رو نشنیدید. همه داستان این ماجرا از یک زن شروع میشه، یه زن حامله که 30 سال عمر داشته و به زندگی معمولی خودش مشغول بوده. اما این اوضاع برای این زن یه جورای دیگه پیش میره. اوایل حاملگی این زن خیلی روی رفتارش تاثیر میذاره و اون از دوستای صمیمی خودش جدا میشه و یه جورایی با اونا قطع رابطه میکنه. خود این زن ادعا میکنه که بچه داخل شکمش داره باهاش حرف میزنه. به طور مثال یکی از حرفایی که از اون شنیده این بوده که تو برده من هستی و من شیطان درون تو. خیلی‌ها گفتن که این استرس‌های دوران حاملگی و قبل از زایمانه، اما اوضاع اینطوری نبود. کم کم اون شروع به دیدن کابوس‌های شبونه میکنه و وقتی که از خواب پا میشده میدیدی که بدنش آسیب دیده و یه جورایی به اون آسیب جسمی میزدن. خب اون شروع میکنه این داستانو به خانواده خودش گفتن، اما هیچ کدوم از اونا حرفای اونو باور نمیکنن. اونا بهش میگن که تو داری عقلتو از دست میدی، اما اون همچنان پای حرفای خودش پافشاری میکرد. رفته این بچه بزرگتر میشه و اذیت و آزارای اونم خیلی زیادتر میشن تا یه نقطه‌ای میرسه که اون تصمیم میگیره که این بچه رو سخت بکنه و اونو از بین ببره، چون دیگه واقعا داشتن اونو زجر کش میکردن. خب اون دوباره پیش خانواده خودش میره و میگه من تصمیم دارم این بچه رو سخت بکنم، اما در عین ناباوری همین که این حرفو میزنه انگار اذیت و آزارای اون بچه دیگه تموم میشن، کابوسای شبونه تموم میشن و یه جورایی دیگه نمیخواستن اونو اذیت بکنن که بچه رو از بین نبره. خود این زنم ادعا کرده بود که این بچه حرفای منو میشنوه و یه جورایی با هم حرف میزنه، اما اون از تصمیم خودش پشیمون نمیشه و میره پیش یه دکتری که اونو سخت بکنه. دوباره همین که این زن پیش دکتر میره اذیت و آزارای اون بچه بیشتر و بیشتر میشه و اونا مجبور میشن که یه سری آزمایشا و یه سری عکس‌ها از داخل شکمش بگیرن و اونجا داخل بیمارستان به حدی این بچه به مادرش فشار میاره که همونجا جابجا میمیره. بعد از اینکه مادرش میمیره بچه هم داخل شکمش انگار میمیره. وقتی که اونا مرگ مشکوک این زن رو بررسی میکنن و اونو کالبد شکافی میکنن میفهمن اونی که داخل شکمش بوده اصلا یه بچه نبوده، یه هیولا بوده. یه جورایی یه بچه نوزاد داشته از داخل شکم مادر خودش اونو میخورده و همش در حال چنگ زدن به شکمش بوده. به حدی از اون گاز گرفته و چنگ انداخته که مادر خودشو کشته و اینم عکسای از این بچه است که وقتی که داخل شکم مادرش بودن از اون گرفتن. بهش دقت بکنید، اصلا هیچ شباهتی به بچه انسان نداره. همونطور که دیدین یکی از ترسناکترین صحنه هایی بود که من خودم دیدم. قشنگ معلوم بود یه چیز شیطانی داخل شکم اون زن است. اما شما هم کم لطفی نکنین و حتما مطمئن باشین که این ویدیو رو لایک کردید. خیلی بهتون تاکید کردم ویدیو رو لایک بکنید، چون اگه این کارو نکنین و ویدیوها وایرال نشن من مجبورم که یوتیوب رو بازم ترک بکنم. خب این بود ویدیوی امشبمون رفقا، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. تا یه ویدیوی دیگه با شما خداحافظی میکنم. خدا یار و نگهدار.